یه جایی خوندم میگفت من دارم دهن خودم رو روزانه سرویس میکنم، 12 ساعت کار میکنم برای آیندم. بعد از اونم برای سلامتی روح و روان و جسمم ورزش میکنم، باشگاه میرم، 2-3 ساعتم اونجا هدر میره و بدتر از اون زمانی که آدما برمیگردن خونشون استراحت میکنن. من دارم رو بیزینس خودم کار میکنم، شغل دومم واسه رشد آیندم. من دارم جوونیمو میذارم وسط. دهن خودم رو روزانه سرویس میکنم، کمتر از 6 ساعت میخوابم که آیندم آینده خوبی بشه. دیگه وقتی واسه حرف زدنای الکی، واسه دورای شبونه، واسه خوشیای پوچ ندارم. من وقت واسه چند تا آدم ندارم. نهایتاً یک نفر پارتنرم و نهایتاً خانواده‌ای که دوستش دارم. زندگی این جوونایی که این روزا میبینم با زندگی من خیلی فرق داره. ما مثل هم نیستیم. انگاری من یه جور دیگم و اونا یه جور دیگن.